دو سرمست با گل گشت سحرگشت شده بودم که یکی سر قد لاله رخ حوری پری لب شکر سیم بر طرفه نگاره که خیرامیدن و رفتار شکر خنده و گفتار دو چشمش بفسون هر یک از اینها به جدایی بیره باید زی عاشق دل و جان را. گفتم میمور میام پیست دهان برو کمان صرف قدم های تو سازم اگر از راهی انیق بنده نوازش بکنی بر سر و چشمم قدم رنج نمایی که بود باعثی خوشحالی و فرخندگی و بندگی و عینی سرافرازی این مخلصی درینی شما را. آخرالامر بسد نازک رشم بخیرامیدن و رفتار در آمد که تو گویی مگر آن کبگی دری یا که تزرویست که در باغ جنان جلوه کنان با حرکات و سکنات و به تبسم همگی سعی کند شاه و گدا را. در تهی گلبونی نورسته پیراست بینشست و بگفتا که حالا عاشق پابسته من پیش بیار آنچه که داری زی شراب زی کباب گزک از قند و نبات و شکر و سیب و انار و بیهی و آلو و شفتالو و گلقند زی هر نوع که داری به نظر آر که تا هر دو به هم جرعه بنوشیم خروشیم که کیفیت ذوق دیگر است این می گل طلعتی مانند شفق سرخ لقا را. مانند شفق سرخ لقا را.